درباره داروین و نظریه تکامل ما اینجا چند بار صحبت کردیم توی اپیزودهای مختلف به بهانه‌های مختلف. یک اصطلاحی که از همون اول استفاده می‌کردن برای اینکه نظریه داروین رو توضیح بدن، بقای اصلح بود، بقای سازگارترین بود. Survival of the fittest. یعنی در فرایند تکامل اونی که فیت تره، اونی که سازگارتره دووم میاره. خود داروین هم از این اصطلاح خوشش آمد. وقتی که چاپ 5 کتابش در آمد، کتاب در باب منشأ انواع On the Origin of Species، خود داروین گفت که این اصطلاح بقای سازگارترین اصطلاح گویاییه. Survival of the fittest. اینو زیاد شنیدیم احتمالاً. اما همین اصطلاح که خیلی توضیح دهنده خوبی هم هست، یک سری سوء تفاهم هم به وجود آورده، باعث شده که یه آدمایی اشتباه بفهمن اصلا معنی تکامل رو. فکر کنن که وقتی میگیم سازگارترین دووم میاره و سروایو میکنه یعنی قوی ترین، یعنی اونی که از بقیه سلطه‌جوتره. این حرف همیشه غلط نیست، خیلی وقتا درسته واقعا، اما همه جا درست نیست. مخصوصا یه جاهای مهمی هست که این حرف اشتباهه. سازگارترین در تکامل یه معنی مشخصی داره. سازگارتر وقتی که میگیم اونیه که ژناشو میتونه بیشتر گسترش بده، به هر شکلی، به هر روشی. نه لزوما هر کی خشن‌تره، نه لزوما هر کی زورش بیشتره. این مهمه به خاطر اینکه خیلی وقتا توی نزاعات و درگیری‌ها این تعبیر رو آدم‌ها اشتباه استفاده میکنن. میگن که آره دیگه، خب این که زورش بیشتره برنده شد، معلومه survival of the fittest، اونی که سازگارتره، اونی که قوی‌تره باید هم مسلط بشه. قانون داروین اینو میگه، تکامل اینو میگه. این برداشت اشتباهیه. کتابم از همین جا شروع میشه. در واقع میگه سازگاری همیشه دعوا نیست، همیشه خشونت و سلطه نیست. این واضح‌تر میشه وقتی که برمیگردیم به آدما نگاه میکنیم. به این نگاه میکنیم که چی شد که این گونه اومد و مسلط شد. ما هم تکامل پیدا کردیم، انقدر در تکاملمون موفق بودیم که کل سیاره رو به تسخیر خودمون در آوردیم. چی شده که ما اینطوری سازگار شدیم، فیت شدیم؟ کتاب داره میگه ما یک امکانهایی داریم برای اینکه با هم همکاری کنیم. میگه اتفاقاً برگ برنده ما در طول تکامل ما همین امکاناتمون بودن. بر همین کتاب میاد خیلی قشنگ این اصطلاح survival of the fittest رو میگیره، یک کلمش رو جابجا میکنه. survival of the friendliest یعنی اونی که دوستانه تره، دوستانه ترینه. زاویه نگاه کتاب به موضوع در واقع اینه. حرف کلی چیه؟ خیلی ساده و کلی بخوایم بگیم، این فرندلی بودن، دوستانه بودن یک جور همکاریه. حالا گاهی عمدیه، گاهی غیر عمدیه. یه رفتار مثبتیه در قبال دیگران، رفتاری که در طبیعت هم کم نیست. یک استراتژی برای بقا. این همکاری، گونه‌های مختلف گاهی با هم همکاری میکنن. اعضای یک گونه گاهی با هم همکاری میکنن. در بدن ما باکتری‌های خیلی زیاد و متنوعی هستند که ما اصلا بدون اینا نمیتونیم زندگی کنیم. اینا در هضم غذا، در ساختن ویتامین‌ها، در خیلی کارهای دیگه به ما کمک میکنن. یا در دنیای حیات وحش، در طبیعت، گل‌ها رو وقتی نگاه کنیم، گل‌ها خیلی دیر تکامل پیدا کردن ولی خیلی گسترده شدن. این به خاطر اینه که تونستن با حشره‌ها یه جور همکاری بکنن. حشره میاد شهد گل رو میگیره، به جاش گرده گل رو پراکنده میکنه میبره این طرف و اون طرف. یه همکاری داره بینشون انجام میشه. یا درون گونه‌ای اگه بخوایم مثال بزنیم، مورچه‌ها مثال خیلی دم دستیش هستن. اعضای یک کلونی یک ابر ارگانیسم درست میکنن. گاهی وقتا تا 50 میلیون عضو داره. اینا با هم همکاری میکنن. نه دقیقاً همینطوری که آدما با هم همکاری میکنن، ولی داریم خیلی ساده و کلی که نگاه میکنیم به موضوع، این فرندلی بودن یک همچین همکاری رو امکان پذیر میکنه. این کتابم همینو میخواد توضیح بده. این که این همکاری چطور در ما شکل گرفته، این اصلا از کجا آمده. داستان این کتاب اینه. وقتی به عقب نگاه میکنی، فقط قصه این نیست که سلاح رشد کرده، بهتر شده، کیفیتش رفته بالا، شرایط زندگی بهتر شده. فقط اینها نیست. از دوره پارین سنگی پسین ما یه شواهدی داریم که میتونه نشون بده که شبکه‌های اجتماعی ما آدم‌ها هم داشته گسترش پیدا می‌کرده. یعنی آدم‌ها داشتن به هم وصل می‌شدن. یعنی چی؟ از چه جور شواهدی به همچین نتیجه میرسن؟ مثلا میبینن کنار یه اسکلتی وسط یه جایی که به آب هیچ نزدیکی نداره و نداشته، صدف تزیین شده هست.
صدف یه جایی که آب نیست یه خود عجیبه دیگه، یعنی صدف از یه جای دیگه آمده اینجا، یعنی یه چیزی که تازه هیچ ارزش کارکرده‌ای نداشته صدها کیلومتر جابجا شده، احتمالاً دست به دست شده تا رسیده به اینجا. شاید این حتی یه نشونه‌ای باشه از اولین مسیرهای تجاری. وقتی میگیم ما شبکمون رو داشتیم بزرگ میکردیم، درباره یک چنین چیزی داریم صحبت میکنیم. چی باعث شدی همچین روندی شروع بشه؟ طبعاً هوش و توانایی ذهنی آدم بود که راه رو برای این باز کرد دیگه. ولی چطوری؟ کجای هوش ما یه همچین چیزی بهمون داد؟ چیزی که باعث شد ما یک چنین رشد و گسترشی داشته باشیم در حالی که گونه‌های انسانی دیگه دارن منقرض میشن، یک نوع خاصی بود از یه توانایی شناختی خیلی ویژه‌ای به نام ارتباط مشارکتی یا ارتباط اشتراکی، cooperative communication. یک نوعی از رفتارهای دوستانه، این که ما میتونیم با هم کار کنیم، حتی با غریبه ها میتونیم کار کنیم، میتونیم به کسی که تا حالا ندیدیم اطلاعات بدیم، احساساتمون رو بهش بگیم، میتونیم با یه آدمی که با ما غریبه است هدف مشترک بسازیم، با هم کار کنیم که به اون هدف برسیم. این خیلی نکته مهمیه. این واقعا برگ برنده ما بوده. گونه‌های نزدیک به ما به این راحتی نمیتونن ارتباط برقرار کنن. شامپانزه ها خیلی به ما نزدیکن، خیلی باهوشن، ولی تواناییشون برای اینکه رفتاراشون رو با هم هماهنگ کنن، برای اینکه نقشای مختلف توزیع کنن بین خودشون، برای اینکه تجربه هاشون و ابداعهاشون رو به هم منتقل بکنن خیلی کمه. این توانایی که ما نه فقط وقتی بزرگ و بالغ میشیم، حتی وقتی نوزادم هستیم داریم. نوزاد انسان قبل از راه رفتن، قبل از حرف زدن میتونه یه همچین کارهایی بکنه. این اون دروازه‌ایه که ما رو وارد کرده به شبکه اجتماعی بزرگ داشتن. اون چیزیه که باعث شده ما زبان بتونیم خلق کنیم، بتونیم انباشت دانش، انباشت تجربه، بعدن فرهنگ، بعدن تکنولوژی، یه همچین چیزایی داشته باشیم. بدون تراکم جمعیت، بدون اینکه آدم‌ها یه جایی جمع بشن و با هم ارتباط داشته باشن، تکنولوژی هم نمیتونه رشد کنه. دیدن گاهی که یک گروه جمعیتی که میاد جدا میشه از اقوام نزدیکش، بعد از چند سال، چند دهه میرن نگاه میکنن، میبینن تکنولوژی اون قوم و قبیله رشد که نکرده، هیچی عقبم رفته. یعنی ما ارتباط مشارکتی با هم داشتنمونه که باعث میشه تکنولوژیمون هم رشد کنه. راز ما اینجاست. راز بزرگ شدن جمعیتمون همین همکاری، دوستانه بودنه. کلیدواژه‌ای که داریم دربارش صحبت میکنیم پس چیه؟ ارتباط مشارکتی، cooperative communication. این توانایی ارتباط برقرار کردن وقتی میخوان اندازه بگیرن، یه چیزی استفاده میکنن دانشمندان به نام theory of mind، نظریه ذهن. نظریه ذهن یک قابلیت ذهنیه، این که من بتونم حدس بزنم که تو ذهن تو چی میگذره. یعنی من تو ذهن خودم یک تصویری میسازم از ذهن شما. مثلا ما نشستیم، شما با انگشت اشاره میکنی به یک چیزی. این فهمیدن این که من بفهمم تو واقعا منظورت چیه خیلی کار پیچیده‌ایه. من دارم میگم اگه اونجایی رو که من دارم اشاره میکنم نگاه کنی میفهمی منظورم چیه. منتها خب همیشه اینقدر سرراست نیست دیگه. این میتونه خیلی پیچیده باشه فهمیدنش. فکر کن مثلا نشستیم تو اتاق، من به کله خودم اشاره میکنم. این چه معنیایی میتونه داشته باشه؟ ممکنه که من دارم به خودم اشاره میکنم، به شخص خودم، دارم به شما یه چیزی میگم درباره خودم. ممکنه دارم میگم این نفر سومی که اینجاست خله. ممکنه دارم میگم سرم درد میکنه. ممکنه دارم میگم آیا تو سرت درد میکنه. ممکنه دارم میگم کلامو جا گذاشتم. اشاره خیلی ساده ایه، ولی درک همین اشاره ساده هم کار پیچیده ایه. بعد حالا جلوتر که میایم چیزای پیچیده‌تر هم یاد میگیریم. من به عنوان یک انسان میتونم حدس بزنم که تو حدس میزنی که در ذهن اون نفر سوم چی داره میگذره. کجا این کارو میکنیم؟ وقتی داریم داستان میخونیم، وقتی داریم سریال میبینیم. ما با نگاه کردن رفتار، با گرفتن یه نشانه‌هایی حدس میزنیم که اون آدمه داره حدس میزنه که تو ذهن اون یکی دیگه چیه. اساس ارتباط برقرار کردن و همکاری کردن ما با همدیگه با این توانایی ذهنیه که ممکن میشه. این نظریه ذهن برای همینه که تقریباً برای حل هر مسئله‌ای که باهاش روبرو میشیم این نظریه ذهن نقش کلیدی داره. و البته همیشه هم خوش نمیگذره، همیشه هم قشنگ نیست که بدونیم تو ذهن یکی دیگه چی میگذره، چون همینه که باعث میشه بفهمیم یکی اما متنفره، همینه که باعث میشه فکر کنیم یکی قصد داره به ما آسیب بزنه. چیزی که خیانت رو تلخ میکنه همینه. میتونی بشینی صدها بار، هزار بار خاطره ها رو مرور کنی،
هی تصور کنی که اون لحظه در ذهن اون آدم چی میگذشت که باعث شد چنین رفتاری بکنه. ولی همه اینا رو اگه برگردیم ببینیم نقطه شروعش کجاست، همون اشاره کردنه. ساده ترین شکل بروز اون نظریه ذهنه. بعد نکته اینه وقتی به شامپانزه ها نگاه میکنیم میبینیم اونا هم میتونن با هم همکاری کنن، یه مقداری میتونن هم با هم ارتباط برقرار کنن تا یه جایی، ولی انگار هر دوتا کار رو با هم نمیتونن بکنن. این خیلی جالبه. کتاب اینو با آزمایش‌های مختلف نشون میده. واقعا برای فهمیدنش جالبه. ما ولی نتیجهشو میخوایم که وقتی به شامپانزه ها نگاه میکنیم میبینیم که اونا هم تا یک اندازه محدودی این نظریه ذهن رو دارن. ما ولی چی رو میخوایم ببینیم؟ ما میخوایم ببینیم که این توانایی ما از کجا آمده. ما داریم میگیم این مشارکت و همکاری و اینها برای رشد، برای توسعه ویژگی‌های انسانی نقش کلیدی داشته و داره. میخوایم ببینیم این از کجا آمده، چطوری تکامل پیدا کرده. دنبال یک همچین چیزی هستیم. نویسنده میگه من دنبال این بودم که ببینم این توانایی ما از کجا آمده. داشتم با استاد راهنمام صحبت میکردم، گفتم که ببین سگ منم این کارا رو میتونه بکنه، یعنی معنی اشاره رو میفهمه. اونم میگه یه پوزخندی زد، گفت آره هر کی بپرسی میگه سگ من انقدر باهوشه انتگرال دوگانه میگیره. و حرفش هم البته غلط نبود. بالاخره شامپانزه نمیتونه این کارو بکنه، اشاره نمیتونه بفهمه، پس چطوریه که سگ بتونه بفهمه؟ بعد نویسنده میگه من فکرم رفت اینجا که ما وقتی درباره این چیزها تحقیق میکنیم عموما حواسمون به پریمیت هاست، به نخستی هاست، اینایی که به ما نزدیکتر هم هستند و خب کار منطقی هم هست. بعد میگه من رفتم از سگم فیلم گرفتم، از بازیایی که با سگم میکنم فیلم گرفتم مفصل، آوردم به استادم نشون دادم. مثلا من 3 تا توپ پرت میکردم در 3 تا جهت مختلف، این میرفت اولی رو میآورد، بعد من با انگشتم جهت توپ بعدی رو نشون میدادم میرفت دومی رو میآورد، بعد سومی رو نشون میدادم میرفت میآورد. یا مثلا حتی یه توپ مینداختم بعد باز دوباره جاهای دیگه اشاره میکردم میرفت اون جایی که من گفتم، ولی خب چیزی پیدا نمیکرد. میگه اینا رو که نشونش دادم براش جالب شد، شروع کردیم آزمایش کردن و هی راههای مختلف رو امتحان کردیم، دیدیم نه، به نظر میرسه که سگا منظور اشاره رو میفهمن، دنبال بوئه نمیرن. حتی وقتی با سرم اشاره میکنیم میفهمه. حتی وقتی مثلا 2 تا ظرف یکی رو تکون میدی و یکی ثابته و به ثابته اشاره میکنی بازم میفهمه. بعد اینو میگه مقایسه کردن، دیدن شامپانزه ها هم با تمرین میتونن معنی اشاره رو بفهمن، ولی توانایی سگا بیشتر، انگار اینا میتونن تعمیم هم بدن به یک وضعیت تازه‌ای، راحت هم تعمیم میدن، سریع هم تعمیمش میدن. میگه برای ما جالب شد چون ما میدونیم مهارت شناختی برای این تکامل پیدا میکنه که موفقیت تولید مثلی رو زیاد کنه. یعنی این احتمالاً یک جور حل مسئله‌ایه که به درد این حیوان میخوره برای بقا و برای دوامش، واسه اینه که داره این انعطاف پذیری شناختی رو پیدا میکنه. چه ربطی داره این توانایی به بقای سگ؟ ربطش اینه که برخلاف شامپانزه بقای سگ در ارتباط با آدم‌ها بوده. پس شاید کلید ماجرا در اینه که سگا اهلی شدن. شاید به خاطر اهلی شدنه که سگ‌ها یک مهارت‌هایی کسب کردن، یه توانایی‌هایی الان دارن که ما فکر می‌کردیم اینا منحصر به خود ماست. فکر می‌کردیم فقط ما داریم. این میگه ما رو برد این سمتی که ببینیم در فرایند اهلی شدن سگا چه اتفاقی میفته. چون حواسمون هست دنبال چیم، میخوایم ببینیم که چی شد که ما این توانایی‌ها رو به دست آوردیم. الان نگاه کردیم دیدیم یه خورده از این توانایی‌ها رو سگا هم دارن. سگا چی شده؟ چه اتفاقی براشون افتاده؟ اتفاقی که افتاده اینه که اهلی شدن. این یک نکته جالبیه درباره نویسنده این کتاب. یکی از نویسنده‌های این کتاب، اشاره هم 2 تاشون توی دانشگاه دوک یک دپارتمانی دارن، در دپارتمان انسانشناسی تکاملی یک مرکزی درست کردن برای بررسی توانایی‌های شناختی سگ‌ها. میخوام ببینن چه توانایی‌هایی دارن سگ‌ها، چه انعطاف پذیریایی دارن. خیلی جالبه. اینو حالا بعداً دربارش جاهای دیگه صحبت می‌کنیم توی یوتیوب و اینستاگرام و اینها. ولی بدونیم، اینو برای این میگم که بدونیم این صحبتایی که داره میکنه از کجا میاد. واقعاً نویسنده داره با این موضوع کار میکنه، روی سگ‌ها درباره این قصه کار میکنه. تو کتابم درباره این موضوع صحبت میکنن. میگن که مثلا در طول تکامل سگ‌ها از بعضی جنبه‌های فیزیولوژیک هم حتی آمدن شبیه ما شدن. مثلا اون ژنی که باعث میشه سیستم گوارش ما نشاسته رو بتونه هضم کنه، اونو سگ‌ها هم دارن. در حالی که جد سگ‌ها، نیای سگ‌ها که گرگا بودن، اینو نداشتن.
یا اون ژنی که باعث میشه بعضی از آدما بتونن تو ارتفاعهای خیلی بالا و کم اکسیژن زندگی کنن، اونو بعضی از سگا هم دارن ولی گرگا ندارن. یعنی بعضی از جنبه‌های فیزیولوژیکشون هم شبیه ما شده در طول تکامل. اینا باز دوباره سوالاییه که هی جالبتر و جذابتر میکنه این رو که برگردیم ببینیم فرایند اهلی شدن واقعاً چه شکلی بوده، چه اتفاقی توش افتاده. یک کار تحقیقاتی رو کتاب ازش صحبت میکنه، مال اواخر دهه 40 میلادی در سیبری شروع شد. یه آقایی به نام دیمیتری بلایایف یک گونه اهلی میخواست درست کنه از روباه‌های نقره‌ای سیبری. دوره خیلی خاصی هم هست. اون موقع در شوروی اصلا کار کردن روی ژنتیک و اینا ممنوع بود. داداش همین آقا رو اعدام کرده بودن، متخصص ژنتیک بود. ایشون ولی یه برنامه شروع کرد تحت پوشش یک برنامه تجاری، در واقع دولت شوروی تجارت پوست نقره‌ای این روباه واسش درآمد خوبی داشت و اینم گفت آره من میخوام مطالعه کنم، این منبع درآمدی رو میخوایم واسه دولت زیاد کنیم، خیرمون میخواد به دولت برسه. چند دهه این تحقیقاتش ادامه پیدا کرد. نویسنده میگه ما 44 سال بعدش که رفتیم سیبری هنوز شاگردای دیمیتری داشتن کار میکردن. کارش هم می بود این آقای دیمیتری آمد یه گروهی از روباها رو گرفت، اینا رو 2 دسته کرد. یه دسته رو رها کرد به حال خودشون که غذا بخورن و تولید مثل کنن و اینا. یه دسته دیگری رو باهاشون یه رفتار دیگری میکرد. به اینا خودش غذا میداد. بعد هر دفعه که میآمد میخواست غذا بده نگاه میکرد ببینه کدومشون کمتر ازش میترسن، کدومشون هستن که وقتی اینو میبینن در نمیرن یا حتی ممکنه یه خورده بیان نزدیک که مثلا غذا رو بردارن. اونو برمی داشت جدا میکرد از بقیه. یعنی اونایی رو که دوستانه تر بودن جدا میکرد، اینا بتونن با همدیگه تولید مثل کنن. بعد از چند نسل دیدن که این روباها رفتارشون کاملا عوض شد. اینا دیگه روباهایی بودن که خیلی راحت نزدیک میشدن به آدما و غذا میگرفتن و از اون مهمتر مثل سگا که گفتیم معنی اشاره رو میفهمیدن، معنی نیت آدما رو میفهمن گاهی. اینا هم از اون توانایی‌ها به دست آورده بودن. بعد تازه فقط همین نبود، تغییرات دیگه هم کرده بودن. گوشاشون هم آویزون شده بود، دمشون هم مثل دم سگ تابدار شده بود، پوستشون هم دیگه نقره خالص نبود، گاهی یه خالخالی سیاه‌سفیدی داشت، گاهی یه ستاره رو پیشونیشون میامد، جمجمه هاشون کوچیک شده بود، پوزه هاشون کوتاه شده بود، دندوناشون کوچیک‌تر شده بود، مثل سگا پارس میکردن، دوره تولید مثلشون کوتاه شده بود، یعنی بیشتر و سریعتر تولید مثل میکردن. کلن شباهتشون به سگها بیشتر شده بود تا به گرگها. مثلا سطح هورمونای استرس و اضطرابشون آمده بود پایین‌تر، سطح هورمونای سروتونینشون رفته بود بالاتر. سروتونین همونی که گاهی بهش میگن هورمون عشق دیگه، مرتبطش میکنن با کم شدن رفتارهای خشن، میل به ارتباط برقرار کردن. حواس اون هست چی داریم میگیم دیگه. تنها خصلتی که دیمیتری و همکاراش اومده بودن بر اساس اون داشتن این روباها رو جدا میکردن برای تولید مثل، این بود که اینا از آدما نترسن، دوستانه تر باشن. وقتی اینها رو با این تفاوت جدا کردن، همه این تغییرات دیگه دنبالش اومد. بعد همین تفاوتایی که بین روباه وحشی و روباه اهلی هست، همینا رو بین سگ و بین نیای وحشی سگ که گرگ باشه بین اونا هم میبینیم. اصلا بجز این هر حیوانی که ما اهلی کردیم تا یه حدی همین تغییرات توش هست. مغزش خود کوچیک شده، پوزه و دندونش کوچیک شده، چرخه تولید مثلش سریع شده، رنگ پوست و موش یه مقدار تغییر کرده و البته ترس از آدمش هم از بین رفته که خب همون هدف اهلی کردن بوده. در هر حیوان اهلی شده‌ای یک کم بالاتر یک کم پایین‌تر همین اتفاق افتاده انگار. همه اینا انگار یه جایی با اون رفتار دوستانه یه ریشه ژنتیکی مشترکی دارن. این خیلی جالبه. ولی ما دنبال این نبودیم. ما دنبال این بودیم که ببینیم آیا اون توانایی ذهنی، توانایی شناختی، نظریه ذهنی، اونم که تو سگانشونشو میبینیم و ما خودمون دیگه خیلی توپشو داریم، آیا اونم یکی از همین عوارض جانبی اهلی شدن و دوستانه بودنه یا نه؟ چیز اصلی که ما دنبالشیم اینه. پس چی گفتیم؟ گفتیم که بر اساس دوستانه تر بودن انتخاب میکنن، ولی بعدن که میان آزمایش میکنن میبینن که ارتباطهای اشتراکیشون هم اینا قوی تره. مثل سگا اینا هم مثلا این روباها هم وقتی که اهلی شدن میتونن اشاره آدم رو تشخیص بدن، در حالی که برای این ویژگی انتخاب نشدن. چند تا چیزی رو که تا اون موقع باور داشتن بهش این آزمایش‌ها عوض کرد. اولا که این توانایی شناختی به نظر می رسید تصادفی بوده که درست شده. یعنی
عوارض جانبی تغییرات دیگه بوده. نکته دیگه این که این تغییرات به نظر میرسه مستقل از هم نیستن. این که میگفتن جثه حیوان کوچیک میشه، مغزش کوچیک میشه، پوستش خالخالی میشه، این تغییراتو میکنه، اینا توضیحهای جداگانه نداره. اینا انگار با هم مرتبطن و وصل میشه ریشهشون به همون دوستانه بودن. چیزی که امروز دانشمندا دنبالشن اینه که دقیقاً بفهمن کدوم ژنه یا کدوم ژن‌ها هستن که درگیرن با این تغییرات. این سوالیه که دارن روش کار میکنن، تا جایش رو هم رفتن ولی کار هنوز تمام نشده. یه سوالی که اینجا ولی پیش میاد اینه که چه حیوانایی هستن که ممکنه بتونن اهلی بشن؟ اینم سوال جالبیه دیگه. جرد دایموند که ازش قبلا صحبت کردیم توی کتاب اسلحه میکروب فولاد، میگفت حیوانایی میتونن راحت تر اهلی بشن که بتونن غذای آدم رو هم بخورن، بتونن سریع رشد کنن، بتونن راحت و مکرر در شرایطی که اسیر هم هستن زاد و ولد کنن و حیوانایی که طبیعت دوستانه تری داشته باشن، وقتی که میگیریشون اسیر هستن آروم بمونن. به جز این دانشمندا شرایط دیگری رو هم البته میگن. ولی پشت همه اینها این حرف هست که اهلی شدن یک فرایندیه با محوریت انسان. یعنی انسان میاد حیوان رو تحت سلطه و کنترل خودش میگیره به خاطر نفع اقتصادی خودش. این نظریه خوبی هست ولی یه سوراخ داره. سوراخش هم همین سگان. سگ خب خیلی واضحه اهلی شده، ولی اگه این ویژگی‌ها رو برداری ببری گرگو نگاه کنی می‌بینی گرگ این ویژگی‌ها رو نداره. غذاش رو آدم نمیتونه راحت بهش بده، آدم نمیتونه راحت غذای گرگ گیر بیاره بهش بده. در اسارت گرگ اصلا آرام نیست. گرگ در حالت عادی میگن در مقابل آدم تهاجمی نیست، ولی اگه تهدید بشه حتما میاد گاز میگیره. بر همین به نظر میرسه که اون توضیحات به گرگ نمیاد. ما معمولا تصور میکنیم که اهلی شدن اینطوریه که چند هزار سال پیش آدما چند تا توله گرگو برداشتن بردن پیش خودشون بزرگ کردن و به تدریج اینا تبدیل شدن به اون چیزی که ما امروز به عنوان سگ میبینیم. ولی این امکان پذیر نیست. اصلا شرایط زندگی شکارچی گردآورنده ها جایی نداشته که گرگ بخوان توش اهلی کنن. گرگا به نظر میرسه خودشون به تدریج خودشونو اهلی کردن. یعنی به تدریج یه گرگ هایی که کمتر از آدما میترسیدن آمدن نزدیکتر شدن به محل زندگی آدما. این باعث شده غذای راحت تر پیدا کنن. این شده مزیت تکاملیشون و این روند تغییر رو راه انداخته به سمت دوستانه تر شدنشون. این خیلی جالبه به خاطر اینکه اگر واقعا سلف دامستیکیشن اتفاق افتاده باشه، خود اهلی سازی اتفاق افتاده باشه در گرگا بدون اراده و بدون دخالت انسان، اون وقت سوال پیش میاد که حیوانای دیگه هم ممکنه اینطوری بدون دخالت انسان اهلی شده باشن یا بشن؟ یا اصلا یه درجه بالاتر نگاه کنیم سوالو، ممکنه ما آدما هم خودمون شبیه همین فرایند رو طی کرده باشیم؟ یعنی خودمون رو اهلی کرده باشیم؟ خیلی سوال جالبی شد دیگه. این سوالا رو که بخوایم جواب بدیم دوباره باید برگردیم به دنیای حیوونا. ما بین اقوام تکاملی نزدیکمون خیلی توجه کردیم به شامپانزه ها، ولی یک گروه دیگری هم هستن که به ما خیلی نزدیکن، شاید حتی نزدیکتر هم باشن، ولی ما کمتر میشناسیمشون. بونوبوها خیلی شبیه شامپانزه هستن. یه خورده خودشون کوچیک‌ترن، یه خورده چشاشون کوچیک‌تره، صورتشون یه خورده بیشتر داد میزنه و روش زندگیشون خیلی خیلی فرق میکنه. تفاوت روش زندگیشون نکته کلیدیه. 1 میلیون سال پیش بونوبوها و شامپانزه ها اینا نیای مشترک داشتن. بین نخستی ها اینا در واقع نزدیکترین اقوام تکاملی ما هستن. تفاوت شامپانزه و بونوبو یه چیزی که یه خورده سخت بوده توضیح دادنش تا حالا، ولی ما الان می‌خوایم درباره اون صحبت کنیم. بچه شامپانزه و بچه بونوبو هر دو خیلی بازیگوشن. بالغ که میشن شامپانزه خودی رفتارش عوض میشه، سنگین رنگین میشه. بونوبو ولی اون حالت بچگی و سرخوشی رو حفظ میکنه. بونوبوهای بالغ همچنان بازیگوشن. رفتارشون از نظر جنسی هم با هم خیلی فرق داره. بونوبوها از سکس استفاده میکنن برای اینکه تنش اجتماعی رو رفع کنن یا رابطه اجتماعی برقرار کنن. مخصوصا بین بونوبوهای ماده خیلی زیاده. دعوا میکنن، کدورتی پیش میاد، اعضای جنسی همدیگر رو نوازش میکنن که مثلا رفع کدورت بشه. خیلی رفتار متفاوتیه نسبت به شامپانزه ها، ولی تفاوت‌ها بیشتر از اینه. در حیات وحش میگه شامپانزه ها گروهی از قلمروشون محافظت میکنن.
نرها جمع میشن مثل تیم ورزشی دور هم راه میافتن، گشت میزنن خیلی سیستماتیک که مثلا شامپانزه‌ای از گروه‌های دیگه نیومده باشه توی قلمرو اینا. اگه ببینن یکی اومده درگیر میشن. حتی یه جایی خارج از کتاب این مثال، یه جایی میگه یه گروه از این شامپانزه ها رفتن سیستماتیک همه نرای یه گروه دیگر رو گرفتن، شکار کردن و ماده هاشون رو آوردن تو گروه خودشون و قلمروشون رو گرفتن. کاری که کردن طبق تعریف سازمان ملل مصداق نسل کشیه. این رفتار شامپانزه هاست. نرهاشون یه ساختار سلسله مراتبی دارن، ماده هاشون هم دارن. معلومه که کی کجا میتونه بشینه، کی از کدوم شاخه میوه میچینه. مادهشون وقتی که بالغ میشه از گروه میره بیرون، وارد یه گروه دیگه میشه. بعد تو اون گروه جدید که میخواد بره همیشه یه سختی و خشونتی داره با ماده های اون گروه جدید. کلاً بین شامپانزه ها درگیری و آسیب اجتماعی زیاده، خشونت زیاده، سلطه زیاده و در واقع یک تعادلی هست دیگه، یک تعادل شکننده‌ای هست بین هزینه فایده خشونت. این تعادل اگه به هم بخوره دیگه میگن خشونت مثلا به صرفه نیست، دوستانه بودن استراتژی بهتری میشه و موفق تری میشه. این ولی قصه شامپانزه هاست. بونوبوها چی؟ ساختار اجتماعی بونوبوها رو وقتی بررسی کردن دیدن که اینجا بالاترین جایگاه اجتماعی مال بچه هاست. یعنی بچه بونوبو وقتی نزدیک غذا میشه نرای دیگه همه میزنن کنار. یکی اگه بچه‌ای رو اذیت کنه، مخصوصا اگر یک مزاحم نری بیاد بچه‌ای رو اذیت کنه، همه میان تنبیهش میکنن. نرهاشون برای اینکه نظر ماده رو جلب کنن حسابی مراقبن که با بچه خوش رفتار باشن. این نکته مهمیه دیگه، توضیحش البته واضحه تقریبا، چون بدترین اتفاق برای حیوان ماده اینه که بچه‌شو از دست بده. از نظر زیست شناختی، از نظر تکاملی بزرگترین سرمایه جانور بچه‌شه، مخصوصا برای ماده که ظرفیت باروریش کمتر هم هست. بر همین بچه یک سرمایه گذاری سنگینه، خیلی براش مهمه که آسیبی به اون نرسه. اون وقت شامپانزه ها خیلی معلومه که کی ماده آماده بارور شدنه. واسه همین وقتی که یه بچه‌ای به دنیا میاد نرا میدونن بچه مال کیه. اما تو بونوبوها اینطوری نیست. بونوبوی ماده مثل انسان ماده دوره باروریش نشانه بیرونی نداره. معلوم نیست ماده کی آماده بارور شدنه. هر ماده‌ای هم با چند تا نر جفتگیری میکنه، چندین بار همین کارو میکنه. بر همین هیچ وقت معلوم نیست کدوم نر پدر بچه است. نتیجهش میشه چی؟ نتیجهش میشه این که دیگه نمیشه نشست حساب کرد که کی باید مواظب کی باشه. بهتر همه مواظب همه بچه ها باشن. اینا تفاوتاشونه. حالا ما دقیقا نمیدونیم ریشه این تفاوتات چیه. یکی از نظریه ها اینه که منبع غذاییشون با هم دیگه فرق میکرده. اون جایی که بونوبوها زندگی میکنن، جنوب منطقه رود کنگو، منابع غذایی پایدارتر بودن، قابل پیش بینی تر بودن، میوه بیشتره، گیاهای خوراکی بیشتره. بعد بونوبوها لازم نبوده سر غذا با گوریلا بیان رقابت کنن، چون از این گونه رقیب اونجا خبری نیست. در نتیجه بونوبوی ماده فارغ از این که جایگاه اجتماعیش چیه میتونه غذای خودش رو تأمین کنه. برخلاف شامپانزه ماده این لازم نیست که برای اینکه غذا گیرش بیاد بره زیر بار خشونت نر. شامپانزه ماده هم باید خشونت نر رو بکشه، هم باید با هم رقابت کنن. اینا خلاصه تفاوتاییه که تفاوت محلیه، تفاوت غذایی، اینها باعث شده که استراتژی همکاری بشه یک گزینه مفید و یک گزینه قابل اجرا و یک گزینه‌ای که بتونن خیلی ازش جواب بگیرن. درباره چی داریم حرف میزنیم؟ به چی داریم فکر میکنیم؟ به خود اهلی سازی. یادمون هم هست که گرگا برای اینکه بیان از منابع غذایی کنار آدما بخورن استفاده کنن، دوستانه تر کرده بودن خودشونو. این شده بود براشون یک فشار انتخابی و خودشون رو اهلی کردن یه گروهی از گرگا و شدن سگ‌ها. و بعد دیدیم که این باعث یک تغییرات رفتاری و تغییرات ظاهری و حتی تغییرات شناختی شد. حالا میخوایم ببینیم آیا همین اتفاق تو بونوبوها هم افتاده؟ اگه افتاده باشه بونوبوها باید در مقایسه با شامپانزه ها همکاریشون با هم بیشتر باشه، باید از نظر فیزیولوژیک یک مکانیزمایی داشته باشن که جلوی خشونت رو بگیره، مثل همونی که تو گرگا گفتیم، سر کوچیک‌تر، دندون کوچیک‌تر و اینها. و باید تو سیستم شناختی خودش هم این تفاوت خودشون نشون بده، مثل سگا مثلا قابلیت ارتباط اشتراکی بیشتری پیدا کرده باشن. کتاب میاد تک تک این پیشبینی‌ها رو دونه دونه بررسی میکنه، فرایندش رو هم توضیح میده
ما این کارو نمیرسیم بکنیم، خیلی خلاصه فقط نتایجشو میگیم، ولی واقعا خوندنش هم خیلی جذابه، مخصوصا به خاطر اینکه خیلی واضح و آشکار این کتاب روش علمی رو توضیح میده، بدون اینکه بره پای تخته شروع کنه که 1 2 3 4 فرایند روش علمی این است. با خوندن قصه‌ای که داره تعریف میکنه میتونیم ببینیم که یک مشاهده انجام میشه، بر اساس مشاهده یک نظریه طرح میشه، بعد نظریه میگه اگر اینطوری باشه پس اونطوری میشه، بعد میاد یه پیش بینیایی میکنه، یعنی بعد محقق میره ببینه که اون پیش بینی هایی که نظریش کرده درست هست یا نیست. این چرخه کامل تحقیق علمی رو قشنگ توی این کتاب میتونیم مشاهده کنیم، ببینیم و برامون جا بیفته. توی آزمایشات دیدن که بونوبوها همکاریشون با همدیگه هم خیلی راحت تره هم خیلی بیشتره. یه منبع غذایی مثلا اگه داشته باشن راحت با همدیگه همکاری میکنن، با بونوبوی غریبه حتی غذا رو به اشتراک میگذارن، حتی شریک شدن غذا با بونوبوی غریبه براشون جذابتره تا با بونوبوی آشنا. هورمون‌های مرتبط با استرسشون کمتره، سروتونینشون بالاتره که شبیه همون چیزی که تو سگا دیدیم، توی روباهای اهلی شده دیدیم. مغزشون یکم کوچیک‌تره، پوزشون کوتاه‌تره، دندوناشون کوچیک‌تره، پیشونیشون صافتره که اینا هم جز همون تغییراتیه که با اهلی شدن قبلا مرتبطشون کردیم و دیدیم. و از همه جالبتر شاید اون توانایی شناختیه که مرتبط هستن با ارتباط مشارکتی. اونا هم توی بونوبوها خیلی قوی تر از شامپانزه هاست. نشونه ها رو راحت تر میفهمن، راحت تر میتونن تعمیم بدن، کاری که سگا میتونن بکنن ولی مثلا شامپانزه نمیتونه به اون راحتی بکنه. و اینا یعنی چی؟ یعنی این که اهلی شدن در بونوبوها هم خودکار بوده. یه فشار انتخابی آمده پشتشون برای اینکه دوستانه تر بشن. آدم نیومده اینا رو بگیره اهلی کنه. اینا منفعت بقاشون در دوستانه تر شدنشون بوده، در نتیجه دوستانه شدن. جالب شد دیگه، شبیه فرایند گرگه و سگ رو اینجا در شامپانزه و بونوبو هم دیدیم. برگردیم پس به اون سوالی که برامون سوال خیلی جذاب بود. آیا ممکنه که ما هم سلف دامستیکیت شده باشیم؟ با توی یه فرایند مشابهی خیلی طبیعی ما هم خودمون رو اهلی کرده باشیم؟ سوال این بود که چطوریه که ما میتونیم با هم همکاری کنیم؟ این توانایی از کجا آمده؟ دیدیم این از توانایی شناختیمون آمده، مثل نظریه ذهن. این که ما میتونیم حدس بزنیم که در ذهن کس دیگه چی میگذره. توانایی که در گرگ نیست در سگ هست، در شامپانزه نیست در بونوبو هست، در روباه وحشی نیست در روباه اهلی هست. روباهی که فقط بر اساس دوستانه تر بودن انتخاب شده، ولی همین انتخاب باعث شده کلی تغییرات دیگه توش به وجود بیاد، از جمله همین توانایی‌های شناختی مربوط به ارتباط مشارکتی. پس داریم میگیم شاید همه اینا یک مجموعه تغییراتی هستند که در نتیجه اهلی شدن ایجاد میشن. حالا میخوایم از این نتیجه بگیریم که آیا ممکنه که برای ما هم همین اتفاق افتاده باشه؟ ما به صورت طبیعی سلف دامستیکیت شده باشیم، اهلی شده باشیم و در نتیجه یکی از عوارضش همین توانایی‌های شناختی باشه که پیدا کردیم و باعث میشه که بتونیم با هم همکاری کنیم. در یک بخش مفصلی از کتاب نویسنده ها میرن میبینن که آدم چه تغییری کرده در مقایسه با شواهد فسیلی که داریم. آیا تغییراتی که میبینیم میشه گفت اینها همخوانی دارن با تغییراتی که در نتیجه اهلی شدن انتظار داریم ببینیم؟ این بررسی رو از چند راه میتونیم بکنیم. مثلا میتونیم جمجمه رو ببینیم. تغییراتی که در جمجمه ما اتفاق افتاده روندش همون روندیه که در سگ و روباه اهلی و بونوبو و اینها دیدیم. جمجمه کوچیکتر، مغز کوچیکتر، پیشونی صافتر، پوزه کوتاه، دندونا هم کوچیکتر. این به نسبت ساده تر بود نگاه کردنش. هورمون‌ها یه چیزیه که سخت‌تر نگاه کردنش. از اسکلت‌های باستانی هورموناشو نمیتونیم در بیاریم که. برای این کار یک روشی هست غیر مستقیم ولی خیلی جالب. میدونن دانشمندا که میزان هورمون‌های تستوسترون و کورتیزول یک مادر روی جنینش اثر میگذاره. یکی از اثراتش در اندازه انگشتاست. هرچی تستوسترون در دوره بارداری بیشتر باشه، نسبت اندازه انگشت اشاره به انگشت حلقه، انگشت انگشتری کمتر میشه. توضیحش خودی تو پادکست سخته، حالا تو اینستاگرام به یه عکسی میذاریم که راحت تر بشه توضیح داد.
یعنی انگشت اشاره کوچیک‌تر از انگشت انگشتره دیگه. این نسبت ارتباط داره با میزان هورمون تستوسترون. با یه همچین چیزی میتونیم مقایسه کنیم که آیا در طول زمان میزان هورمون تستوسترون آدم‌ها تغییر کرده یا نه. اگه این نسبت اندازه انگشت‌ها تغییر کرده باشه، یعنی در طول این دوره بسیار طولانی تکامل میزان هورمون تستوسترون در مادرها کم شده و شواهد نشون میده که بله اینطوری هست. البته فقط همین نیست، میزان تستوسترون در طول عمر روی بعضی ویژگی‌های ظاهری دیگه هم اثر میگذاره، مثلا روی کشیدگی صورت، روی ضخیم‌تر بودن استخوان بالای چشما که هرچی میگن این ضخیم‌تر باشه نشون میده که در دوره بلوغ میزان تستوسترون در بدن آدم بیشتر بوده. همون ویژگیه که آدما میبینن میگن این صورت مردونه داره. مخصوصا خانم‌ها رو این خیلی حساسن، ناخودآگاه و خیلی زود تشخیصش میدن. مردی رو که چهرهش اصطلاحاً مردونه تر باشه، ناخودآگاه فکر میکنن که صداقتش کمتره، همکاریش کمتره، بی‌وفاتره، از این چیزا داره. از اون طرف سروتونین وقتی که زیادتر باشه جمجمه گردتر میشه، کروی‌تر میشه. خیلی مفصل نویسنده ها درباره این تغییرات و شواهدش صحبت میکنن. نتیجه‌ای که میگیرن ولی اینه که بله، در طول تکامل این شواهد فسیلی رو که نگاه میکنیم میبینیم همه این تغییرات رو در چهره، در جمجمه و در انگشت ها میشه دید و این تایید میکنه که ما انسان ها این ویژگی شناختیمون رو تصادفی به دست آوردیم. این که ما میتونیم با هم همکاری کنیم این بر اثر یک توانایی شناختیه که اون توانایی شناختی تصادفی به وجود آمده، مثل سگای اهلی شده، مثل بونوهای اهلی شده، مثل روباهای وحشی اهلی شده. ما هم توی این فرایند اهلی شدن یکی از اتفاقاتی که برامون افتاده این بوده که این توانایی شناختیمون درست شده یا توسعه پیدا کرده. این توانایی ذهنی اون وقت کاری کرده که ما میتونیم تجربه هامون رو به هم بگیم، یک هدفهایی رو بهش برسیم که تک تک نمیتونیم بهش برسیم و همه اینا خب راهو باز کرده که برسیم به نقطه‌ای که امروز توش هستیم. و البته همین ویژگی ها یک سویه های تاریکی هم دارن. ما خیلی میل داریم به همدلی و همدردی با دیگران، ولی فراگیر نیست این میلمون. مثلا فقط نسبت به اعضای گروه خودمونه که یه همچین حالی داریم. حالا گروه خودمون حالا هر طوری میتونه باشه دیگه. گروه خودمون ممکنه فامیلمون باشه، ممکنه دوستامون باشه، ممکنه کشورمون باشه، ممکنه هم مذهبمون باشه، هم قاره‌مون باشه، هر چی. حتی تصادفی هم آدما رو اگه دوتا گروه کنیم میبینیم رفتارشون نسبت به هم تغییر میکنه. میخوان به این گروه خودشون بیشتر و بهتر برسن. آزمایش‌های خیلی معروفی کردن، اینو احتمالاً خیلیاشو شنیدین. یه دونش هست مثلا میگن اگه آدم مجبور باشه انتخاب کنه که یه نفر رو بکشه یا چند نفر رو نجات بده، مثلا یه قطاری از مسیر خارج شده، شما باید تصمیم بگیری که بفرستی اون طرفی که چند نفر هستن یا بفرستی اون طرفی که یه نفر هستن. توش خب نتایج جالبی هست دیگه. یه باری که این آزمایش رو انجام میدادن در هلند، اسم گذاشته بودن رو آدما، میگفتن اون یه نفری که اونجا هست شما باید درباره مرگ و زندگیش تصمیم بگیری، اسمش مثلا هلموته، یه اسم هلندیه، یا مثلا میگفتن اسمش محموده، یه اسم عربیه. بعد میریدن آدما تصمیمشون خیلی با هم فرق میکنه. اگه اونی که داره کشته میشه اسمش غریبه است، راحت تره براشون که از جونش بگذرن. بعد این آزمایشو جاهای دیگه هم کردن، با نژادهای مختلف هم کردن، همین تکرار شده. قبیله گرایی، گروه گرایی، نژاد پرستی، اینا همه از عوارض جانبی قابلیت ما و توانایی ماست برای همکاری با بقیه. یا یه چیز تاریک دیگرش همین توانایی ما که به همون اجازه میده که بفهمیم تو ذهن بقیه، تو ذهن هم تیمی و هم گروهی و دوست و هم مذهب و هم زبان و هم کشورمون چیه و چی میگذره و باعث بشه که با اون همدلی داشته باشیم، هم دردی و همکاری داشته باشیم. این باعث میشه که خیلی راحت آدمایی رو که تو قوم و قبیله خودمون نیستن بذاریم کنار، اصلا آدم ندونیم اینا رو. و وقتی اینا رو از گروه خودمون خارج میکنیم دیگه تو ذهنمون اون هنجارهای اخلاقی و رفتارهای انسانی و قوانینی که در برابر انسان خودمون رو بهش مقید میدونیم دیگه اونجا صادق نیست. اتفاقی که در نژاد پرستی میفته همینه. برای آدم خیلی راحت میشه که فکر کنه اونی که از یک نژاد دیگریه یا از یک قوم دیگریه یا اصلا اون طرف مرزه حتی دیگه انسان هم نیست. توی کتاب آزمایش‌های مختلفی رو میگه که نشون میده که مغز ما اصلا همکاری و همدلی رو در گروه چطوری میفهمه. ما وقتی فکر میکنیم گروهمون تهدید شده، گروهمون در خطره،
اونی که بیرونه یا اون گروهی که بیرونه رو دیگه از ماهیت انسانی خالی میکنیم. این همون کاریه که نازی‌ها کردن در برابر یهودی‌ها. این همون کاریه که ژاپنی‌ها کردن در نانکینگ در برابر چینی‌ها. اینا نمونه‌هایی که تو بی پلاس صحبت کردیم. کلی نمونه دیگه هم هست که صحبت ازش نکردیم. کاری که سفیدپوستا کردن در جریان بردهداری با سیاه‌پوستا و نمونه‌های متاسفانه پرشمار دیگه. مغز حرف ولی این بود که توانایی ما برای اینکه با هم همکاری کنیم از بعضی از ویژگی‌های شناختیمون میاد. یک انعطاف پذیری شناختی که باعث میشه که ما تئوری ذهن پیچیده تر و پیشرفته تری داشته باشیم و حرف نویسنده ها این بود که این ویژگی تصادفی در ما ایجاد شده وقتی که ما داشتیم خودمون رو اهلی میکردیم. در فرایند خود اهلی سازی یک اتفاقایی افتاده، یک ویژگی‌هایی، توانایی‌هایی در ما درست شده که بتونیم در نتیجهش با هم همکاری کنیم و برسیم به نقطه‌ای که امروز توش هستیم و البته چشممونم باید باز باشه به اینکه این سویه‌های تاریکی هم داشته، مثل گروه‌گرایی و قبیله‌گرایی و تعصب و نژادپرستی.